این بار هم قراره آموزش لوگو داشته باشین، قراره این لوگو رو بهتون آموزش بدم، پس تا آخرین ویدیو رو همراه من باشین. درود، ساره هستم. خیلی خیلی خوش اومدین به یکی دیگه از ویدیوهای کانال ساره اسکیل. امیدوارم که همیشه پر انرژی باشیم و همیشه در حال پیشرفت و یادگیری و آموزش. بریم که لوگو رو با هم شروع کنیم. میام تو قسمت ابزارها، از این قسمت پولار گرید رو انتخاب کنم و میکشم. با کلیدهای جهت‌نمای روی کیبورد سمت چپ و راست، من این خطا رو نمیخوام، حذفشون میکنم کامل و خطایی که دایره‌هایی که داریم میبینیم با بالا پایینه کلید جهت‌نماشو میتونید کم و زیادش کنید. من 6 تا دایره میخوام داشته باشم، یه دونش رو کم میکنم، میشه 1 2 3 4 5 6. شیفت رو نگه میدارم که دایره کامل به من بده، یه دونه اینجا میذارم. یه دونه دیگه با گرفتن آلت کنارش این اسنپ رو میبینی، اسنپ سبز هست، کمک میکنه که من دقیقا مرکز قرارش بدم. یه دونه اینجا قرار میدم و اگر این اسنپ ها فعال نیست میتونیم بیانیم تو قسمت ویو و اسمارت گاید رو بزنیم. جفتش رو یک مقدار کوچیکتر میکنم و میارم پایین تر. یه دونه دیگه از اینا رو با گرفتن آلت دوباره کپی میگیرم و با کمک اسنپ ها این مرکز اینجا قرارش میدم. یکم میدمش بالاتر، یکم اینجا قرارش میدم و یک مقدارم میارمش پایین تر که این مرکز باشه. خب همه رو با هم انتخاب میکنم، یکم زومش میکنم، هم انتخاب شده و میام از تو قسمت ابزارها شیپ بیلدر رو انتخاب میکنم. تو قسمت پالتا روی استروک هست، من میخوام فیلش کنم، این قسمت رو میذارم حالت فیل بشه. دایره اینجا رو میکشم و اینجا رو به این قسمت دایره وصل میکنم، این قسمت رو هم به این قسمت دایره وصل میکنم که این شکلی بشه. من یه همچین شکلی رو میخوام. خب قسمت بالایی رو میخوام داشته باشم، این قسمت رو رها میکنم و میام اینجا، این قسمت رو هم میکشم به این یکی وصل میکنم. خب تا اینجا این لوگو رو طراحی کردیم. من اینجا یه لینک پلیلیست لوگو رو میذارم، انواع لوگو رو بهتون آموزش دارم با ابزارهای مختلف. اگر دوست داشتین میتونید پلیلیست رو ببینید و برای شما دوستانی که علاقمند به لوگو هستین پلیلیست خیلی میتونه بهتون کمک کنه، میتونید حتی تمرین کنین، چون من تمام حالا اون لوگوهایی رو که انجام دادم عکسش رو توی کانال تلگرام گذاشتم، لینک تلگرام هم توی دیسکریپشن هست، میتونید دانلود کنید و تمرین کنید. و دوستانی که تا اینجا دیدین این لوگو رو و مورد پسند واقع شده، اگه علاقه منده به لوگو هستین فقط کافیه توی کانال سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو هم فعال کنید. ادامه لوگو رو ببینیم، تکمیلش کنیم و برگردیم. از اینجا دوباره میکشم و به اینجا وصل میکنم، دوباره این قسمت رو هم میکشم به این یکی وصل میکنم، یکم زومش میکنم که کامل همه رو انتخاب کرده باشه. دوباره شیپ بیلدر رو میگیرم، این تیکه ببینید کامل وصل نشده، این تیکه رو اینجوری میگیرم، این ادیت رو باید بذارین لحظه آخر، اینجا ادیت ها رو همه کامل باید زوم کنید و از نزدیک ببینید. خوبه، دایرکت سلکشن تو رو انتخاب میکنم، اینا انتخاب شده هست و من این رو اینجا قرار داد. بقیه شو دیگه نیازی نداریم، البته اینو ما میتونیم از توی لایه های اینجا پیداش کنیم و بذاریمش بالا و نیازی به بقیه نداریم. این یکی میتونیم رنگش رو تغییر کنیم و یه نوشتم اینجا بذاریم، مثلا بنویسیم فلاور کمپانی. اینو اینجا زیاد کنید، این تو قسمت تایپ چینج کیس و کپتالش کنید و رنگش رو تغییر بدیم و هر رنگی که میخواین، مثلا این رنگ یکی انتخاب میکنم، با آیدراپر از رنگ این کمپانی میگیرم و میتونید شما یه همچین لوگوی رو داشته باشید که کمپانی رو میتونید یک مقدار سایزش رو کوچیکتر کنید و فلاور رو هم که همین سایز باشه و اینجا قرارش بدید. به این شکل میتونید شما طراحی رو انجام بدید. اینم از طراحی لوگو، امیدوارم که دوستش داشته باشین. اگر مورد پسند واقع شد لطفاً لایک کنید. اگر هنوز توی کانال سابسکرایب نکردین خوشحالم میکنین که دکمه سابسکرایب رو بزنین، علامت زنگوله رو هم فعال کنید. من یه سری از طراحی های کوتاه رو توی اینستاگرام هم گذاشتم، اگر دوست داشتین میتونین پیج اینستاگرام رو هم فالو کنید. خیلی دوستتون دارم، در آینده با یه ویدیو دیگه در خدمتتون هستم.